خسرو و شیرین اثر منظوم و عاشقانه ترین اثر کلاسیک ادبیات کهن فارسی است. شاعر این منظومه نظامی گنجوی است که چیزی در حدود 850 سال قبل این اثر را سرود. این منظومه داستان مثلثی عشقی میان خسرو و پرویز، پادشاه شاهنشاهی ساسانی، شیرین دختری زیبا از تبار شاهان ارمنستان و فرهاد سنگتراش و انسانی ساده دل و پاکباخته است. داستان این منظومه برمیگردد به روزگار پادشاهی خسرو پرویز، یعنی چیزی در حدود 1450 سال قبل، تقریباً پیش از ورود مسلمانان به ایران. آغاز داستان روزگار کودکی و نوجوانی خسرو پرویز. هرمز پادشاه ساسانی در سال 579 میلادی حدود 50 سال قبل از حمله اعراب به ایران بر تخت شهریاری نشست. او مانند پدرش انوشیروان دادگر خود نیز پادشاهی دادگر بود. هرمز دارای پسری می شود که نامش را خسرو پرویز نام نهادند. چون این گفتان سخنگوی کهنزاد، که بودش داستانهای کهن یاد. که چون شد ماه کسری در سیاهی، به هرمز داد تخت پادشاهی. جهان افروز هرمز داد می کرد، به داد خود جهان آباد می کرد. نسب را در جهان پیوند می خواست، همیشه از خدا فرزند می خواست. به چندین نذر و قربانش خداوند، نرینه داد فرزندی چه فرزند. مبارک طالعی فرخ سریری، به طالع تاجداری تختگیری. پدر در خسروی دیده تمامش، نهاده خسرو پرویز نامش. خسرو پرویز چون به 7 سالگی رسید، گلاله زلف بر گل رخسارش مشک فشاند و در خوبرویی آوازه بسیار یافت و در همه هنرها هنرمندی به نام شد. چنان مشهور شد در خوبرویی، که مطلق یوسف مصر است گویی. پدر ترتیب کرد آموزگارش، که تا ضایع نگردد روزگارش. بدین گفتار بر بگذشت یک چند، که شد در هر هنر خسرو هنرمند. چون به 10 سالگی رسید، کشتیگیری ماهر، تیراندازی بی نظیر و مرد میدان جنگ و شمشیر شد. پس از 9 سالگی مکتب رها کرد، حساب جنگ شیر و اژدها کرد. به سرپنجه شدی با پنجه شیر، ستونی را قلم کردی به شمشیر. به تیر از موی بگشادی گره را، به نیزه حلقه بربودی زره را. خسرو چون به 14 سالگی رسید، به دانش‌های نهانی روی آورد و از دانای روزگار بزرگ امید فرزانه حکمت آموخت. چو عمر آمد به حد 14 سال، برآمد مرغ دانش را پر و بال. بزرگ امید مردی بود دانا، بزرگ امید از عقل و توانا. جواهر جست از آن دریای فرهنگ، به چنگ آورد و زد در دامنش چنگ. دل روشن به تعلیمش برافروخت، وزو بسیار حکمتها بیاموخت. پدرش هرمز او را بسیار دوست می داشت و به شکرانه داشتن این چنین فرزندی بیش از پیش به دادگری پرداخت و کوشش نمود مردم را از دست درازی ستمکاران در پناه خود نگه دارد. جهاندار از جهانش دوستر داشت، جهان چه بود ز جانش دوستر داشت. ز بهر جان درازیش از جهان شاه، ز هر دستی درازی کرد کوتاه. منادی را ندا فرمود در شهر، که وای آن کس که او بر کس کند قهر. در دربار پادشاه
نگارگری بود به نام شاهپور. شاهپور مردی جهان دیده و کارکشته بود. او مشاور ویژه خسرو پرویز بود. روزی به نزد خسرو پرویز آمد، زمین را بوسید و از خسرو اجازه سخن خواست. ندیمی خاص بودش نام شاهپور، جهان گشته ز مغرب تا لهاوور. قلم زن چابکی صورتگری چست، که بی کلک از خیالش نقش می رست. زمین بوسید پیش تخت پرویز، فرو گفت این سخنهای دلاویز. که گر فرمان دهد شاه جهانم، بگویم 101 از چیزی که دانم. اشارت کرد خسرو که جوان مرد، بگو گرم و مکن هنگامه را سرد. پس از آن که شاهپور از خسرو اجازه دریافت کرد گفت: من جهان را خیلی گشتم و شگفتی‌های بسیار دیدم. در آن سوی ناحیه کوهستان و در ساحل دریای دربند، یعنی در شمال غربی دریای خزر، جایی در سرزمین‌های آذربایجان و ارمنستان کنونی، زنی از نژاد شاهان حکومت می‌کند که از سرزمین‌های اران تا ارمن همه زیر فرمان اوست. نام او مهین بانوست و در این جهان کسی را ندارد به جز برادرزاده‌ای به نام شیرین. زبان بگشاد شاهپور سخنگوی، سخن را بهره داد از رنگ و از بوی. از آن سوی کوهستان منزلی چند، که باشد فرزه دریای دربند. زنی فرمانده است از نسل شاهان، شده جوش سپاهش تا سپاهان. همه اقلیم اران تا به ارمن، مقرر گشته بر فرمان آن زن. ز مردان بیشتر دارد سترگی، مهین بانوش خوانند از بزرگی. در این زندان سرای پیش در پیچ، برادرزاده‌ای دارد دگر هیچ. حالا شاهپور در وصف شیرین میگوید: شب افروزی چو مهتاب جوانی، سیه چشمی چو آب زندگانی. دو شکر چون عقیق آب داده، دو گیسو چون کمند تاب داده. نمک دارد لبش در خنده پیوست، نمک شیرین نباشد آن او هست. در میگوید: بینیش چون تیغی سیب رخسارش را به دو نیم کرد. تو گویی بینیش تیغ است از سیم، که کرد آن تیغ سیبی را به دو نیم. موکل کرده بر هر غمزه غنجی، زنخ چون سیب و غبغب چون ترنجی. دو پستان چون دو سیمین نار نوخیز، بر آن پستان گل بستان درم ریز. سر زلفی ز ناز و دلبری پر، لب و دندانی از یاقوت و از در. رخش نسرین و بویش نیز نسرین، لبش شیرین و نامش نیز شیرین. شکرلفظان لبش را نوش خوانند، ولی عهد مهین بانوش دانند. 70 دختر از مهترزادگان در خدمت او هستند، که هر یک از آنها نیز خود دلارام جهانند. ز مهترزادگان ماه پیکر، بود در خدمتش 70 دختر. شیرین اسبی دارد به نام شبدیز. در ادبیات کهن فارسی گاهی به جای واژه اسب واژه شبرنگ به کار می رفته است. شاهپور در وصف شبدیز می گوید: بر آخر بسته دارد رهنوردی، کزو در تک نیابد باد گردی. نهاده نام آن شبرنگ شبدیز، بر او عاشق‌تر از مرغ شباویز. نه شیرین تر ز شیرین خلق دیدم، نه چون شبدیز شبرنگی شنیدم.
چون شاپور در بزم خسرو وصف جمال شیرین گفت، عشق خسرو بیدار گشت، آسودگی و خواب و راحتی از دست داد و آشفته شد. ناگزیر روزی شاپور را به خلوت فراخواند و گفت: تو در این گونه کارها استاد بیمانند هستی، باید هر جور که شده آن دلستان را به نزد من بیاوری. چنان آشفته شد خسرو بدان گفت، که روز و شب نیاسود و نمی خفت. به خلوت داستان خواننده را خواند، بسی زین داستان با وی سخن راند. بدو گفت ای بکار آمد وفادار، به کار آیم کنون که از دست شد کار. تو را باید شدن چون بت پرستان، به دست آوردن آن بت را به دستان.